سلام، من سینا ولی‌الله هستم و با یکی دیگه از مجموعه برنامه‌های چند شنبه از MBC پرژیا در خدمت شما. در همین ابتدای کار میخوام از همه شما عزیزان تشکر کنم که با ارسال پیام‌های مختلف، کامنت، دایرکت، ایموجی شاخ گل یا استوری با برنامه داغ دیده چند شنبه همدردی کردید. خیر مقدم میگم خدمت شما هواداران عزیز بخش مونولوگ، بینندگان چیزمیز، طرفداران بخش مصاحبه، سابسکرایبرهای محترم یوتیوب، فالوورهای گرامی اینستاگرام، اعضای محترم کانال تلگرام و کلیه برادران و خواهرانی که از اقصا نقاط کشور در حادثه فرود سخت هلیکوپتر رئیس جمهور، پدر سوژه‌دهی طنز پردازان جهان، حجت الاسلام و المسلمین آیت الله دکتر قاضی وکیل اندیشمند پرپکان نگران آینده برنامه بودم. اما نگران نباشید دوستان، من به شما قول میدم که در آینده سایر مسئولین لشکری و کشوری هم قطعاً بیکار نمیشینن و برنامه ما رو تنها نمیذارن. خودتون در ادامه خواهید دید دیگه. تو همین حادثه اخیر هیچ وزیر و وکیل و نماینده و مدیر مسئولی نیست که سوژه به ما نداده باشه. یعنی از همون لحظه اول که میگفتن رئیس جمهور اصلا سوار هلیکوپتر نشده بود، تا بعدش که گفتن سوار هلیکوپتر شده ولی سالم نشسته، تا یکم بعدش که گفتن سالم نشسته ولی فرود سخت داشته، تا 2 ساعت بعدش که گفتن فرودش همچین یه نمه از سخت‌تر بوده، تا همین آخرای کار که دیگه کم کم پیراهن مشکی رو از کمودا در آورده بودن و داشتن رو خرماها پودر نارگیل میریختن و منتظر بودن پهپادای همسایه بیان کمک برای پیدا کردن لاشه هلیکوپتر، لبریز از سوژه بود. خلاصه که سرتون رو درد نیارم، نگران بی سوژه موندن ما نباشید. مملکت آخوندی شاید یه زمان نفتش تموم بشه ولی سوژه هاش نه. ما قیامت کن قیامت سید ابراهیم، ای صاحب جود و کرامت سید ابراهیم. ما را خبرها بی خود از خود کرده میدانی، اما تو راحت باش راحت سید ابراهیم. کمتر بمال شاعر از برای سید ابراهیم، بس دیگر زخم شد بیچاره سید ابراهیم. باید از فردا بمالی واسه آقای مخبر، چون که از امروز آمد او به جای سید ابراهیم. هم صحبت ما بودی و هرگز نشنیدی، اخبار وطن را فقط از دور و بریها. در سیل بلاها عوض کاخ نشینی، دیدیم تو را خاک نشین با کپریها. ای شاعر دربار شما خیلی خریها، یک پند بده جای همه دریوریها. توی هلیکوپتر که نشستید بپرسید اخبار هواشناسی از دور و بریها. ما بیاری خداوند متعال دست در دست یکدیگر ایران عزیز را به قله‌های رفیع پیشرفت و عدالت خواهیم رساند. هی روزگار، طوری نیست، اشکال نداره. حالا ایران رو به قله‌های پیشرفت و عدالت نرسوندی فدای سرت، همین که هلیکوپتر رو به قله‌های عدالت رسوندی کافیه. با دیدن همه این صحنه اومدیم تو صحنه که چه بکنم که یه کار متفاوت بکنم. سید خدا رحمتت کنه قرار بود یه کار متفاوت بکنی، ولی کارات با بقیه رئیس جمهورهای قبلی هیچ تفاوتی نداشت. البته انصافا پایان بندیت خیلی فرق می‌کرد. امیدوارم سایر مسئولین فعال و رؤسای جمهور بعدی هم از این دست کارهای متفاوت انجام بدن. 1/4 جمعیت جهان عزای عمومی اعلام شده برای آقای رئیس. کشوری مثل هند، پاکستان. این 1/4 جمعیت جهان رو هم با همون ماشین حسابی محاسبه کردی که اون خدا بیامرز رشد اقتصادی کشور باش محاسبه می‌کرد؟ به خاطر کشته شدن رئیسی اینجا همه خوشحالی میکنند. به سلامتی رئیسی که رفت و ما رو خوشحال کرد. خدا لعنتش کنه. مال رئیسی دیگه هر چند دوست داری بعدی. والا تو کشور خودمون که 3/4 ملت داشتن غیر و شیرینی میدادن. اجازه بدید که میلاد امام هشتم رو تبریک عرض کنم و از خدای متعال بخوام که انشالله که این سید اولاد پیغمبر رو چیزی نیست. یه اشتباه جانگوزانه بود که در این مواقع طبیعیه. ما یک پویشی داشتیم با این عنوان که
برای شهید رئیسی، سید ابراهیم رئیسی یک جمله بگید، برای ما تایپ بکنید. یکی داره شعر میخونه، یکی جمله سازی میکنه، یکی انشا مینویسه. به یاد بزرگوار دبستان کردین رسانه ملی رو؟ سقوط از هلیکوپتر هم داشتی؟ بله متاسفانه. هلیکوپتر ما موقعی که بلند شد از دستش خارج شد. من از اون که بلند شد از 3 متری از شیشه شکستم، پردم زمین. اولین کارش که بودم در را باز شده، باتری شده آوردم. باتری چی رو در آوردی؟ هلیکوپتر رو چارتش نگیریم. والا این شرایطی که تو داری تعریف میکنی رو تام کروز توی عملیات غیر ممکن هم نمیتونه ازش جون سالم به در ببره، چه برسه به تو مرحوم پرپکان. شاید ظاهرا اون چیزی که نشون میده نباشه، اون چیزی که باید باشه نباشه، ولی ما یه سری آرمانایی داریم که سرش با هیچ کس شوخی نداریم. نه ظاهرت هیچ مشکلی نداره، اتفاقا خیلی عادیه و نرمال. چیزی که غیر نرماله اینه که فکر میکنی ظاهرت اون چیزی که باید باشه نیست، ولی همچنان اون چیزی رو که باید باشه نمیپوشی. نمیشه که آخه از بیرون بخوای جنیفر لوپز باشی، از توت آمنه سادات بزنه بیرون. منم کسی به زور نیوارده، خودم با تمام وجودم خودم اومدم. الان با زور نیومدی، بذار 7 رئیس جمهور که تموم شد با همین قیافه بیا بیرون، اون موقع با زور میبرنت. خودشم نخوابیدم تا خود صبح همینجور پیگیر اخبار بودم، همینجور دعا کردم ای تو بیادم که دروغ باشه. باور کن خیلیای دیگه هم تا صبح نشسته بودن پای تلویزیون و دعا میکردن دروغ باشه. به خصوص اون موقع که طرف اومد گفت با یکی از سرنشینا تماس داشتیم، اونجا بود که دیگه پیر و جوان همه دست به آسمون شدن، گفتن خدایا امیدمون اول به توه، بعد به نیروی جاذبه، بعد به خرسای توی جنگل. شناس تهران همچون مردم سراسر کشور در میدان ولیعصر برای شهادت خادم الرضا شهید ابراهیم رئیسی به سوگ نشستند. همه البته به سوگ نشستن، یه عده زیادی هم به نود نشستن. مثلا میگفتن اگر اینجوری بشه شیرینی میدم، اگر خبر فوت قطعی بشه من مثلا عکس نود منتشر میکنم، طرف میگه عکس برهنه خودم منتشر میکنم. چه اشکالی داره؟ تا زنده بود بهش میگفتن رئیس جمهور پا برهنه ها، الان هم شده رئیس جمهور برهنه ها. هرزه ها اونورن، همونطور که در طول تاریخ هرزه ها اونور بودن. کدوم ور دقیقاً؟ همون سمتی که استاد طوسی و حاج آقا ثقفی و جورج فلوید ایستادن میا خلیفه رو تشویق میکنن دیگه. همونطور که هند جگرخوار اونور بود و هلهله میکرد وقتی بالا سر پیکر حمزه سیدالشهدا رسید. میگم حالا گناه این همه عکس لختی پای کی نوشته میشه؟ اون خدا بیامرز سر و زبون درست حسابی نداشته، اون دنیا نندازن گردنش بگن تو با مردنت باعث شدی بچهای مردم لخ شن. ایرانی جماعت کسی نیست که بالا سر بدن هموطنش شادمانی کنه، هلهله کنه. اون وقت شما که بعد از کشته شدن مهسا امینی و جوانای دیگه استندآپ کمدی راه انداخته بودی، بلژیکی جماعت هستی؟ ببین کی این حرفا رو میزنه. شما یه رفسنجانی اواخر عمرش یکم باهاتون چپ افتاده بود، بعد مرگش فقط کم مونده بود شیرینی ناپلونی پخش کنید تو خیابون. تا 2 سال بعدش هم یه جوری استخر فرمی کردید و بر طبل شادانه میکوبیدین که هر کی نمیدونست فکر میکرد تیم ملی شنا قهرمان المپیک شده. انتظار اینه الان که دیگه خبر شهادت رئیس جمهور و وزیر امور خارجه اومده قطعی و شدید برخورد بشه با اینهایی که شروع میکنن تو فضای مجازی خوشحالی کردن و اینا. مردم عزیز خواهشاً تا چلم مرحوم مراعات کنید و مراقب باشید، اینا دارن قلاده پاره میکنن. از فردا میبینی یکی یه گوشی پزشکی انداختن گردنشون دور میدونای شهر، صدای ما تحت مردم رو گوش میدن، مبادا تو کسی عروسی باشه. این حادثه سنگینیه، اما در اداره کشور، در روند پیشرفت کشور، در امور جاری کشور هیچ خللی وارد نمیشه. با این میزان تاکید در واقع ایشون داره غیر مستقیم میگه اون بنده خدا بود و نبودش از بود و نبود آبدارچی بانک سر کوچه ساختمان ریاست جمهوری هم کم اهمیت‌تر در اداره کشوره که خب طبیعی هم هست. با وجود همچین معاون اول و همچین وزیر وزرایی نه تنها در اداره کشور بلکه در ادامه برنامه ما هم هیچ خللی ایجاد نمیشه. با هماهنگی که با وزیر محترم آموزش پرورش داشتیم از روز سه‌شنبه تا پایان هفته کلیه امتحانات لغو خواهد شد. بفرما. دیدید هی میگفتید بود و نبودش در امور اجرایی کشور اثری نداره؟ دیگه حداقل رو برنامه امتحانی همکلاسیاش که اثر منفی گذاشته. یه روز از دفتر آقای رئیس جمهور زنگ زدن که
آقای رئیس جمهور با شما کار داره. بله. اتفاقا من داشتم میرفتم کلاس، گفتم الان من دارم میرم کلاس، فرصت نمیکنم. زنگ زدن بهت گفتن رئیس جمهورت کارت داره، گفتی فعلا دارم میرم سر کلاس نمیتونم حرف بزنم؟ تماس تلفنی شخص دوم مملکت رو به مهره دوم ستون فقرات هم حساب نکردی؟ بعد اومدی توی تلویزیون با افتخار تعریف هم میکنی؟ به خدا خوب شد مرد و این روزا رو ندید. فاجعه دیروز هم یکی از مقصرین اصلیش ایالات متحده است که فروش قطعات هواپیما و هوانوردی رو به ایران تحریم کرده. بفرما. اینم قابل توجه اونایی که میگفتن تحریم بده، تحریم آثار سوء اقتصادی و اجتماعی داره، تحریم نعمت نیست، تحریم دیگه چه لطفی باید در حقتون میکرد؟ دعاگو هستیم، واقعا امید داریم به اینکه خبرهای خوش بشنویم. خبرهای خوش که این مدت زیاد شنیدیم، الان همه منتظر خبرهای خوش بعدی هستیم، به خصوص خبر خوش اصلی که ایشالله هیچ وقت شایعه عذاب در نیاد. سردار رادان، صبح امروز ما یک شایعه‌ای رو هم شنیدیم درباره سلامتی شما. ادعا شده بود که ترور شدید شما. بله، این منشأ و مرکزش از اسرائیل منفور بود. نه خب، خوب شد شایعه بودین. اونجوری رگباری پشت هم دیگه مردم بد عادت میشن. صبح به صبح که از خواب پا میشن انتظار دارن کم کم یه وزیری، معاون وزیری، چیزی دلشون رو شاد کنه. او همیشه ما میفرمود وقت برای استراحت برای مدیران زیاده. به ای کاش بعد از بازنشستگی یا بعد از دست دادن فرصت‌ها مبتلا نشیم. تنها کسی هم که به این توصیه مرحوم خیلی خوب گوش کرد مدیر عامل چای دبش بود. گفت راست میگه، فرصت واسه استراحت زیاده، بذار الان تا جایی که جا داره بخورم و بکنم که بازنشست شدم پشیمون نشم. در جریان انتخابات وقتیشون کاندید شد، من خدمتشون رفتم و گفتم که من دیگه مصلحت نمیدونم بیام. ایشون اصرار کردن که شما حتما بیایید. واقعا روحش شاد. جناب دکتر روحیش خیلی رقابتی بود. البته این آقا محسن رقیب ایشون نبوده، وگرنه نمیگفت بیا. ایشون رقیب آرای باطله بودن که آخرش از همونم 2% کمتر رأی آورد. میدونیم که الان رئیس جمهورمون ورود سختی داشته به قول معروف و پارک کردن یه بغلی هلیکوپترشون رو، گفتن حالا که همچین شرایطی ایجاد شده پره هلیکوپتر رو بردار بیا یه جوجی نمیدونم که جوج کباب کردنشون هم اگه عین مملکت داریشون بود که الان احتمالاً کل جنگلای اون منطقه جزغاله شده بودن. همینجوری به اندازه کافی با فرود سختشون به اکوسیستم طبیعی اون منطقه آسیب زدن. نوعا سفرهامون با هم بود، نمیتونستیم جدای از هم واقعا، خصوصا خب دوره مجردی بیشتر. نمیتونستید از هم جدا شید؟ این سطح صمیمیت واسه دوتا آخوند یکم زیاده ها. تو مطمئنی دوستش بودی؟ دوست معمولی؟ خدایی نکرده قرار نبوده با هم با جناق که. خدا میدونه، خلاف اعتقادم نمیگم، خیلی جنسش خوب بود. خوب جنس بود. این خوب بودن جنسش رو که خب ما هم قبول داریم. حالا گاهی یکم ناخالصی داشت جنسش، ولی چون بحث و تخصصی کردی به نظرم بریم نظر یک کارشناس رو در این مورد بشنویم بهتره. ما با آقای رئیسی هش و نش زیاد داشتیم. بچه جوون تو خونه اگه دارید این ویدیو رو نشونش بدید، بگید اینم آخر عاقبت هش و نش با رفیق ناباب. رئیس جمهورم باشی ضربه‌شو میخوری. حداقل هفته یک بار ما با ایشون جلسه داشتیم حداقل. الان معلوم شد اون شیخ حسن چرا انرژی نداشت این طرف اون طرف نمیرفت. اونم اگه اول هفته یه جلسه با ایشون میذاشت تا آخر هفته چنان انرژی میگرفت که از در و دیوار مملکت بالا بره. من یک جلسه هم به یاد ندارم که ایشون یه وقتی باعث شده باشه که فضای جلسه تلخ شده باشه. این البته معجزه چای نبات دیگه. لامصب نمیذاره اصلا متوجه هیچ گونه تلخی بشه آدم. باید یعنی اهل دل باشی که منظور آقا حدادو بفهمی. آقا عرض کردم ما هرچی مشرف میشیم شما که جواب نمیدید. خودم خب منم چیزی نمیخوام. میرم یه گوشی میشم زیارت میکنم و نماز میکنم و میرم. دیدم یک کسی به پشت من زد. نگاه کردم دیدم کسی پشت سرم نیست. کسی رو ندیدم. بفرما. گفتم جنسش همیشه خوب نبود و گاهی باعث توهم میشد. حالا این مورد که برگشت پشت سرش کسی رو ندیده خوبه. بعضی موقع خودشو نمیدید. ایشون یه بسته ای از خصائص رو داشت، اینکه خودشو نمیدید.
این خیلی مهمه. یک مسئولی خودشو نبینه، یک کسی اصلا خودشو نبینه. اون بزرگوار که نه خودشو میدید نه بقیه، یعنی این هی دستور میداد بقیه به هیچ جاشون نمیگرفتن، انقدر که کاریزماتیک بود مرحوم. من که هنوز این خبر باورم نمیشه، یعنی واقعا از دیشب تا حالا من اصلا نخوابیدم. ما هم باورمون نمیشه، یعنی اصلا باور کردنی نیست. تویی که تا تو حموم و مستر و طرف با میکروفون همراهی میکردی، اینجایی که بعد دنبالش میرفتی گزارش بگیری نبودی. هم متعجبیم هم ناراحت. آقای رئیسی به نظرم با بالگرد رکورددار بود. رکورددار سوار هلیکوپتر شدن؟ افتخاره؟ شما کتاب رکوردهای جهانی رو بخون، توش رکورددار بلندترین صدای گوز هم هست. خب که چی؟ حالا اون نهایتا ممکنه به قیمت تموم شه. این هلیکوپتر سوار ما که به قیمت جونش تموم شد. تو سفر سیستان و بلوچستان با ایشون رفتیم، اونجا سیل اومده، وسط اون سیل ما تا اینجا، حالا دوربینه تا اینجا تو آب بودیم، تا اینجا مردم تو آب بودیم. خب اینم که چی؟ تا اینجا تو آب رفتن تو چه دردی از اون سیل زده بیچاره دوا میکنه؟ حالا اگه تا اینجا رفته بودی زیر آب، فایده ای داشت واسه ملت که از دستت راحت میشدن. مردمی رو دیدم و الان از مسئولین میخوام اونایی که میان جای آقای رئیسی این مردم رو تنها نذارن. ولی مردم تقاضاشون از مسئولین اینه که خواهشن آقای رئیسی رو تنها نذارن، برن پیشش تنها نباشه اونجا، گناه داره. حداقل یه مترجم که میخواد حرفاشو واسه نکیر و منکر ترجمه کنه. رفیقی دارم خدا به سلامتش بداره، همش میگه داشتم دادم خوشگل بمیره. خوشگل؟ یعنی اگه کتلت شدیم با دورچین گوجه گیلاسی و خیارشور و نعنا ریحون تزیینمون کنم؟ از صاحب نفسی پرسید که چجوری میمیرم، گفت همون جوری که داری زندگی میکنی. سید محرومان، نه ببخشید الان دیگه باید بگیم سید مرحومان. اون خدا بیامرز واقعا همون جوری که زندگی کرد مرد. هرتی هرتی درس خوند، الکی الکی بزرگ شد، شخمی شخمی رئیس قوه قضاییه شد، زرتی زرتی نامزد ریاست جمهوری شد، زوری زوری رئیس جمهور شد، در آخرم کشکی کشکی دار فانی را بدا گفت. سال 1400 تو همون مناظرات یکی دو جمله دروغ جفاکارانه علیهشون صحبت شد. این تمسخر و این بحثی که ایشون مطرح کرد متاسفانه مدت‌ها هم هست ادامه پیدا کردش. همون قضیه 6 کلاس سواد میگی دیگه. واقعیت ما هم اولش شناخت دقیق نداشتیم، فکر میکردیم ماجرا راسته و این بابا 6 کلاس سواد داره، تا اینکه اومد و رئیس جمهور شد و فهمیدیم که نه، قطعاً دروغه. این نهایت تحصیلاتی که بهش میخوره داشته باشه اول دبستان، اونم کامل نه، تا سر ته دسته‌دار. تحصیلاتی که دکترای فقه و حقوق خصوصی از دانشگاه داره، اجتهاد مسلم رو داره، 3 دور نماینده خبرگان بوده که شرطش اجتهاد، رئیس دستگاه قضایی بوده که شرطش قاضی القضات کشور بوده، دادستان کل کشور بوده. دیگه کم مونده کارتای آفرین و صدآفرین دوره دبستانش هم به عنوان رزومه علمیش ارائه کنن. ولکن بابا اون چند تا دکترای افتخاریش هم که حکم سوغاتی سفراشو داشت. تازه این اواخر یکی واسه خودش میگرفت، یکی دو تا میورد واسه خانم بچه‌هاش. درس خارجیشون داره، داشت. یه لحظه به جای فعل ماضی از فعل زمان حال استفاده کردی، هم خودتو ترسوندی هم ما رو هم مجری برنامه رو. حالا زیاد خوب نیست بگم، نهار نخورده سوار هلیکوپتر شدن. خب حالا باید چی کار کرد الان؟ رو اعلامیه‌اش به جای رئیس جمهور ناکام بنویسین رئیس جمهور ناشتا. یا مثل خانم‌ها که اجازه ندارن عکس داشته باشن و جاش گل و بلبل چاپ میکنین، واسه عکس اینم سبزی پلو با ماهی بذارید. هیچ کمک خارجی نداشتیم. اینها که میگن کمک خارجی انجام شده بود و در حد شایعه بود. پهپاد جمعیت هلال احمر اولین بار لاشه بالگرد رو رعایت کرد. پس همون که زنده پیداش نکردین، کمک خارجی نداشتین. با این سرعت عملی که داشتین گویا پهپادهای غیر جنگیتون هم مثل پهپادهای جنگیتون همه تأخیری ان. تو موتورشون به جای بنزین لیدوکائین میریزین یا شیره تریاک. اهل گردن دیگری انداختن نبود. یک بار من نشنیدم ایشون درباره پیشینیان حرف بزنه. اهل گردن دیگری انداختن نبود؟ یه سخنرانی میکرد از هر 4 تا کلمه 10 تاش دشمن و آن کسانی که و یک عده‌ای و بقیه بود که برای چاله باید چاره کرد. این عبارت معروفش بود. ما از کنار چاله رد میشیم، چاله رو میبینیم یا روش میبریم یا دورش میزنیم.
تا الان هرچی چاله دیدید نه دورش زدید نه از روش پریدید، فقط تا جایی که تونستید ریدید توش پرشه. از کنار چاله ها عبور نخواهیم کرد الا و اینکه برای چاله ها چاره کنیم. ولی واقعا بهترین چاره‌ای که مسئولان عزیز کشور میتونن برای چاله ها بیاندیشن اینه که خودشونو توی اون چاله ها دفن کنن. به خدا همه مشکلات کشور حل میشه. ایشون خودش رو در طول ولی فقیه میدید نه در عرض او. خب اونم به خاطر این بوده که کلا درس طول و عرض و ارتفاع مال ریاضی هفتم دبستانه، تو ششم یادش نمیدن. تصمیمات بسیار مهمی که میخواد گرفته بشه بعضیا توصیه میکردن که این تصمیم ممکنه هزینه داشته باشه، ایشون میگفت هر هزینه‌ای داشته باشه من هزینه‌شو میپذیرم. میگن طرف با فلان بقیه دوماد میشه، همینه ها. اونا توی اتاق عمل جراحی اقتصادی میکردن، هزینه‌شو مردم توی سوپرمارکت و قصابی میدادن. تو کجا رفتی دنبال درد مردم که باید تو کوها دنبالت میگشتیم؟ تو کوها چی کار میکردی سید خدا؟ اتفاقا جای شما انسان‌های اولیه همون کوه و جنگل و غاره. یکی باید بپرسه شما موجودات عجیب و غریب توی شهرها و روستاها چی کار میکنی؟ بفرما این یه نمونش. شما اینو تو جنگلای آمازون بندازی نصف گونه های جانوریش نابود میشن. مردم سینمونو میدیم جلو، میگیم منتخب ما رو خدا هم انتخاب کرده. رستوران سلف سرویس مگه؟ اینجوری باشه که خب پس خدا خیلی زودتر از منتخب شما منتخب مردم آلمان هیتلر رو انتخاب کرده بود. قطریا گفتن که فقط 2 تا خبرنگار شما میتونی آقای امیر عبداللهیان با خودت بیاری. دیده بودم اون فیلمو دیده بودم. آره. آقای امیر عبداللهیان وایساد در ماشینش به قطریا گفت یا همه خبرنگارای من میان یا خودم هم نمیام دیدار. این بنده خودم توی هلیکوپتر بود مگه؟ پس چرا هیچ جا هیچ خبری نیست ازش؟ والا سیاهی لشکرای فیلم هم تهش یه تقدیر و تشکری ازشون میکنن. اینو یه جوری بایکوت خبری کردین ما هم یادمون رفت بهش بپردازیم، تایم مونولوگمون هم تموم شد. واقعا که متاسفم براتون. خب شادی خانم هفته پشم ریزونی بودا. مبهوتی هنوز هنوز مبهوتم. ولی واقعا بچه ها تو همین هفته گذشته تونستن یه رکورد رو جابجا کنن، رکورد جوک بر ثانیه. یعنی هر یه ثانیه 80 تا جوک بچه ها تولید میکردن و میومد بیرون. عالی بود. ولی خب حالا خنده دارتر از جوکایی که مردم توی شبکه‌های اجتماعی می نوشتن، خنده دارتر از جوکای مردم حرفای جدی مسئولین و رفقای خودش بود. مسئولین آره. مثل ایشون. بله. شهادتشون یه بار دیگه اون روح اخلاقی معنوی رو به جامعه ما برگردوند و در کنار اون همه تلاشایی که کرد شهادتش هم دستاورد بزرگی برای ملت ایران دستاورد بود دیگه. برای ایشون بود دستاورد بود دیگه. مشکل داشت حسابی بود. آره دیگه. خب به هر حال این همش باید با آرای باطله رقابت میکرد. الان دیگه خودش به هر حال یه رقیب گنده هست شده، یه دستاورد محسوب میشه. یه دکترای اقتصاد بیاد الان بشه رئیس جمهور جدید مملکت. بله این خوبه دیگه. این دستاورد محسوب نمیشه؟ چرا؟ به خدا خیلی دستاورد خیلی خوبیه. خیلی خوبه. بعد حالا این وسط که این همه شوخی و خنده و اینا بود، یه عده‌ام دیگه حالا یا اومده بودن میگفتن آقا انسانیت کجا رفته؟ زندگی انسان، جان آدم ها، اینا مگه ما چیزی غیر از این میگفتیم؟ ما هم که همینو میگفتیم. ما هم که سالهاست داریم همینو میگیم جان انسان ها ارزشمند، جان انسان ها برای یه تار مو، جان انسان ها برای گادریل، جان انسان ها برای یه مخالفت، جان انسان ها برای یه اعتراض، مادرها و پدرها و خواهران و برادرانی که زندگیشون جان یک انسان زندگیشون رو تغییر داده. ما هم داریم همینا رو میگیم، شما نمیفهمیدین. حالا ما هم که حرفی نداریم. بعد مردم هم که الان نزدن اینو بکشنش که. شما زدین بچه‌های مردم رو بکشین، ولی اینا رو که مردم کاری نکردن که.
این خودش بیماری زمینه‌ای داشته. چی بیماری زمینه‌ای؟ بیماری زمینه‌ای داشته. بله. چه بیماری؟ سندروم نشیمنگای بیقرار. انقدر یه جا بند نمیشد این ور اون ور رفت و دیگه سفر کرد دیگه به هر حال دست طبیعت همراهیش نکرد دیگه توی آخه. بعد این وسط هم تقصیرم که تقصیر دو تا تقصیر میتونه وجود داشته باشه. یا تقصیر طبیعته که به ما ربطی نداره، اصلا هیچ ربطی نداره، نه، یا تقصیر خودشونه. این همه هزینه کردن، موشک، بمب زیر دریایی، تانک، نمیدونم نفربر، اینا رو درست. خب یه دونه هلیکوپتر هم درست می‌کردین واسه یارو دیگه. ولی سینا میلیون ها طرفدار داره ها. کی؟ ای بابا، کل مملکت. آره دیگه. نه عزیزم چی میگی؟ نه. چی میگی؟ خب 88 میلیون نفر جمعیت داره اون مملکت. همه فکر میکنن جمعیت اون کشور تو خونه خودشون و تو محله خودشون و تو مدرسه خودشون و تو اداره خودشونه. اینجوری نیست که 88 میلیونه. همون 18 19 میلیونی هم که اومده بودن به اینو دار و دستش رأی بدن، نصفشون بیاد توی خیابون. خب میلیونیه دیگه. میلیونی هست ولی مردمی نیست. مردمی زمانیه که 80 میلیون بیان بیرون برای تشییع جنازت. اینو بهش میگن مردمی. من میلیونی که خب مثلا 3 تا 4 تا استادیوم آزادی میشه 1 میلیون دیگه تموم میشه. و چیز عجیبی نیست. به اضافه این که اگر واقعا همه مردم ناراحت بودن و می اومدن، که وقتی که نیستی که فایده نداره اومدنشون. اون موقع که بودی و میخواستن رأی بدن بعد 80 میلیون یا 40 میلیون می اومدن بیرون به رأی میدادن. اون موقع نیومدن الان نه دیگه نیست، نمیشه اینجوری. نمیشه. اینجوری کار. بعد شما یاد بگیرید که همین جمعیت تفاوت ایده ها و عقاید و نظرات و اندیشه هاست. یعنی یه عده که خوشحال میشن، یه عده ناراحت میشن، و بعد اینا رو بفهمید و بپذیرید، نه اینکه تهدیدشون کنید، نه اینکه بازداشت کنید، نه اینکه بگیریدشون که به خاطر اینکه با شما گریه نکردن یا با شما ناراحت نشدن. اون بزرگوار، اون مرحوم برج دراز دموکراسی و حقوق بشر یکی از نکاتی بود که از دهنش نمیافتاد و همیشه میخواست حق بشر رو بکنه تو حلقومش. شما راه دراز اون مرحوم حداقل سفت بچسبید و اینجوری هی بی جنبه نباشید، جنبه داشته باشید و شعور. همین دیگه. دستتونم درد نکنه. ممنون. شادی خانم مهمون امشب از طرفدارای صدای شما هم هست اتفاقا. خیلی لطف دارن. بله. هنرمند، کار درست، از رفقای قدیمی. اون همه آرزو، اون همه رنگ و بو دیدی مثل یه خواب کوتاه تموم شد. گفتی با تو بودن یعنی زنده بودن، حالا میگی عمرم حروم شد. جوونیم تموم شد، پیر شدم وقتم حروم شد. آرش صبحانی. خوش اومدی. خیلی متشکرم. خیلی خوشحالم. برم من. مرسی. خیلی خوب. منم دکمه کتمو باز کنم که قشنگ نفس بکشیم، قشنگ با خیال راحت نفس کشیدن بریم در خدمت مهمون برنامه باشیم. خدمت از ماست. تو تغییرم نمی‌کنی، یعنی مثلا من می‌خواستم به تو بگم. ماشاءالله. به من بگی. و تو. مرسی. نه شادی هم تغییر نکرده آنچنان. البته شادی بهتر شده. خیلی ماشاءالله. همینجور بهتر و بهتر میشن شادی جان. ولی تو بهت ساخته حالا هر بلایی که خیلی ساخته. واقعا خیلی خوب بوده این چند سال اخیر. چرا بد بوده؟ فکر می‌کنم این 2-3 سال اخیر خیلی سالای بدی بود. فکر کنم برای همه خیلی سخت بود. به یکی از دوستان گفتم فکر کنم تعداد ساعتایی که تمام ایرانی‌ها رو اگه جمع بزنی نخوابیدن توی 1 سال و نیم اخیر واقعا یه چیز وحشتناکی میشه. چه اونایی که بیرون بودن، اونایی که داخل بودن، یه جور دیگه. سال به قول معروف بدی بوده، ولی همیشه احتمالش هست که بدتر بشه. اینی که بهتر آدم زندگیشو بکنه دیگه. تا اونجایی که بهتره همین اینی رو که فکر می‌کنیم بهتر از بدتره، همین این رو ازش بهترین استفاده رو بکنیم. حالا بدترین شبایی که تو بیخوابی داشتی کدوم واقعه بود؟ کدوم اتفاق بود که تو رو
خیلی مضطرب کرد. آخه تمام نشده هنوز. آره تمام شدنی هم نیست، همین هر شب کابوس شبانه است. آره وحشتناکه واقعا. یعنی یه چیزیه که داشتم اخبار آدم نگاه میکنه، مونولوگ رو نگاه میکنه، اینا کاراتو نگاه میکنه، آدم این طنزی که هستش انقدر دردناکه در این حال که فقط ما میتونیم بهش بخندیم، چون میدونی از این طرف نگاه میکنیم میبینی اون اتفاقی که چقدر فاصله شده، چقدر یه تلویزیونی توی ایران داره با اون بودجه داره چه برنامه‌ای تولید میکنه و چه محتوایی، و واقعا اکثریت جامعه کجان، یعنی ترسناکه. تلویزیون خصوصیه در واقع، تلویزیون خصوصیه. آره واقعا برای خودشون یه تلویزیون دارن و خوش بالشون که بودجه هم داره و بودجه تمام نشدنی. آره حمایت و سابقه و مثلا همه چی اون پشت داستان هست بدون تولید حتی یک محتوایی که البته چه خوب اگه بخوان کارشون رو خوب انجام بدن و محتوای درست حسابی تولید بکنن، خب من چه خاک سر بزنم. برای همین بهتره که همینجوری به حماقتشون ادامه بدن. طنز واقعا یک معدن طلا است. واقعا معدن طلا. من چای نفت زدم. کلنگو زدم نفت بود همینجور بزن همینجور چهارو بزن برنامه رو راه بندازیم. همه اینا یکی میام بیرون. تو یه آلبوم هم چند وقت پیش دادی؟ مرتکب شدیم. آره یه چیز آره دسامبر پارسال بود که یه آلبوم منتشر شد. این 11مین آلبوم کیوسک بود. ما از دیگه باستانی داره میشه گروه کیوسک. نزدیک 20 سال داره میشه دیگه. دقیقاً آره یه سال دیگه 20 سال میشه. 20 سال. افتخار شما. خیلی از کسایی که دارن برنامه رو نگاه میکنن وقتی آلبوم ما منتشر شد به دنیا نیومده بودن. خیلی اولمون. و این خیلی برای من جالبه که تو این چقدر زود گذشت این 20 سال 19 سال حالا فعلا. معروفیت یعنی یه عکس و امضا از مهران مدیری رضای گلزار. اخبار یعنی نشریه یه زرد شادمه فرار کرد هدیه شوهر کرد. بچه‌های بند و حال روزشون چطوره؟ خوبن؟ خوبن. شهروز مولایی که از آلبوم اول با هم بودیم، از قبل از کیوسک با هم بودیم، تو فکر کنم یادم آره شهروز. علیرضا کمالی هم که همینطور اون دو جفتشون دیگه هممون با هم دیگه داریم پیر میشیم. نیما احمدی هم که تازه اضافه شده. همه بچه‌ها خوبن و خیلی دوست داشتن باشن اینجا. حالا دفعه دیگه شاید آوردن. دفعه بعد اصلا همگی با هم دیگه بیان که یه اجرای البته امشب هم باید اجرا بکنی. یعنی فکر نکنی حالا احیانا چون بچهای بند نیومدن ما بند داریم اینجا کار درست. مخلصشون از من که فرصت از دست نمیدم که بابا این بچه‌ها ساز بزنن. واقعا لذت میبرم. قربونت برم. برای همین چه بند اومده باشن چه نیومده باشن باید یه اجرای درست حسابی داشته باشی. این آلبوم آخر یه خوردم حاشیه هم داشت. آره فکر میکنم یه مقداری حقیقتش رو بخوام بگم از اون آلبوم اول کیوسک تا الان هیچ آلبومی انقدر برای من جنبه تراپی نداشت، چون واقعا هر چیز تو ذهنم انقدر فشار روم بود که بعد از اینکه این آلبوم ضبطش تموم شد احساس کردم که یه باری از روی سینه و دوش. ولی خب فکر کنم خیلی‌ها برخورد یه مقداری. بعد واکنش‌ها باعث شد یه بار دیگه دوباره آلبوم بعدی آدم متریال پیدا کنه. دقیقاً همین که میگید. راجع به اون قبلی توضیح بدی بار جدید بذاری روشونه. آره دیگه واقعا این چیزا نباشه آدم انگیزه پیدا نمی‌کنه. ولی بعد حاشیه چجوری درست کرد؟ حاشیه‌های خطرناک یا نه خطرناکه؟ آخه واقعا آدم وقتی میبینه چه اتفاقایی داره برای بقیه هنرمندا میفته هیچ خطری که نداره این چیزا. ولی خب آدم خودش به خودش که چرا شما رو هر روز تهدید جانی میکنن؟ گفتم شاید دورم مثلا گفتن کاریت میکنن میکشن تیکه نه آدم تو نوبت دارن که تو به ما برسه. من هستم تو برسه طول میکشه. من آره واقعا انقدر لیستشون بلند بالاست. ولی حاشیه‌اش بیشتر به خاطر این بود که فکر کنم خیلی آماده نبودن که هنوزم شاید آماده نیستن که با واقعیت روبرو بشیم، چون من فکر کنم پیام کل آلبوم یه ناامیدی بود از فضایی که به وجود اومد. خیلی یعنی تقریبا 7 ماه 6 ماه بعد از اینکه اعتراضات شروع شده بود من شروع کردم به نوشتن و ضبطش. بر اساس حال و روز خودت هم بود دیگه. به خصوص یکی از آهنگات فکر می‌کنم خیلی آره یه آهنگ بود که باز بگو اسمش که یه موزیک ویدیو خیلی خوبی هم بچه‌ها درست کردن که در واقع میدونی این ذهنیت ایرانی بود که ما خودمون میریم یک آدم رو یک شخص رو برمی‌داریم بوت می‌کنیم بزرگش می‌کنیم و بعد همه آرزوامون همه وظیفه‌مون رو میدیم اون قهرمان، یه قهرمانی می‌سازیم که اون آدم معمولی قهرمان خودش و بعد که دلیور نمیکنه اون اتفاقایی که فکر می‌کنیم باید بیفته نمیتونه چیزی کنه، بعد خودمون شروع می‌کنیم شکوندنش خودمون. درسته که این مسئولیت همه تک تک ماست، ما تک تکمون باید
و این پیام اصلیش بود که فکر می‌کنم که خیلی البته این نکته‌ای که داری میگی در رابطه با همه چی هم قابل اجراست. در رابطه با هنرمند سینما هست، موزیسین هست، دکتر هست، دیگه نمیدونم، یعنی فقط کسی نیست که بخوایم افراد مشخصی رو در نظر بگیریم. واقعا همین مثلا یه نفر رو میکنن اسطوره بت توی سینما، پدر نمیدونم فلان ایران، آره پدر نمیدونم این ایران، پدر اون ایران، مادر فلان، مادر نداریم، مادر اصلا نداریم تو کشور، هیچ کس مادر هیچ نیست، همه پدره. پدر سلواتی میگفته چی؟ سیگار. و بعد خودشون شروع میکنن به همونو تخریب کردن، کوبیدن از یه چیزی که حالا اونم انجام نداده. خودشون به این نتیجه رسیدن که این اونی رو که مثلا توقع داشتن انجام نداده. دقیقاً در صورتی که اون هیچ وقت قرار نبوده. قرارم نبوده انجام بده. مثلا یه چیز دیگه. خودمون زیاد آماده میکنیم برای اینکه بعداً زود مایوس بشیم از آدم‌ها. تو وحشت این سکوت به یه ترانه ها میگشتیم، تو ظلمت یه تابوت به یه ستاره ها میگشتیم. ما که بالی نداشتیم پروازو به خاطر سپردیم، تو گله ماموتا پی پروانه ها میگشتیم. کنسرت و برنامه‌های زنده و لایف چی؟ یه سری کنسرت توی آمریکا و کانادا دادیم بعد از این آلبوم کابوس آباد که خیلی خوب بود. خیلی وقت تو آمریکا و کانادا کنسرت ندادیم، ولی بعدش شروع کردم، یعنی از حدود 2 سال خورده پیش یه سری اتفاق شخصی افتاد تو زندگیم که شروع کردم یه سری کار یه خورده متفاوت از کار کیوسک نوشتن. یعنی جداگونه، بله. سینگل. آره سولو جدا از کیوسک همینجوری نوشتن، چون هم ترانه‌های خود شخصی تر بود دیگه، اون مضمون اجتماعی همین که سبک و سیاقش چجوریه؟ یه خورده شاید بتونم بگم مثلا جزئی تره، یه مقداری از اون حالت راکی که کیوسک داره، یه خورده دیگه سن آدم میره بالاتر، یه خورده تمپو هم میاد پایین‌تر، چراغا رو کم رنگ‌تر می‌کنه، یه خورده اونجوری تره، یه خورده مثلا به جای عرق سگی مثلا میشه یه خورده ویسکی باش خورد. خب خوبه. مثلا پیشرفتش در زمینه تغییر مشروبات الکلیش مثلا در این زمینه. همیشه اونجوری آدم میتونه بفهمه موزیک چیه. اونجایی که میری تو بار میری دارن آبجو سرو میکنن میفهمی موزیک چیه. تو خب خوبه. الان مال تو رسیده به ویسکی. داره میرسه به ویسکی و یواش یواش میخوام برسونش به شراب و بعد دیگه آره به آب معدنی و جانواز. خب خوب اونش خیلی خوبه. اونش خیلی خوبه. یه سر بریم به اتاق فرمان، برمیگردیم دوباره در خدمت آرش عزیز هستیم. در خدمت آرش عزیز هستیم. آرش تو یه مدت مدیدی هم برنامه سازی و کار تولید محتوا می‌کردی، اصلا شوهای بزرگی مثل گات تالنت رو پرودوس کردی و کارهای دیگه هم کردی البته. ولی چی شد الان اونا کار تولید و برنامه سازی چی شده؟ نه اونا اتفاقا دوباره شروع کردن برای صدای آمریکا دارم یه کار می‌سازم، یک چیزی که خیلی الان سرگرمم میکنه و خوشحالم بابتش، یه سری برنامه موسیقیه که هر اپیزودش در مورد یک ژانر موسیقی از موسیقی ملله، یعنی به موسیقی ایرانی کاری نداره. باسانووا نمیدونم، ولی تاثیرش رو موسیقی ایرانی رو بررسی می‌کنی یا نه من فکر می‌کنم که به موسیقی فکر می‌کنم که مخاطبایی که مثلا همه خودم گوشم مثلا 17 16 سالم بود، اگه می‌خواستم یاد بگیرم در مورد موسیقی ملل، خاستگاه باسانووا چیه، تانگو چیه، نمیدونم موسیقی یونانی خاستگاهشون کجاست، دوست داشتم اونا رو توضیح بدم برای بچه‌های ایران و برنامه رو یه جوری درست کردم که هم انگلیسی هم فارسی و گروه‌های موزیسین‌های مختلف میان و در مورد ژانرشون صحبت می‌کنن، یه اجرا می‌کنن برای مثلا نیم ساعت. و خودم خیلی چیز یاد گرفتم که چقدر این قضیه سانسور و مانیپولیت کردن موزیسین‌ها توی ایران شکل‌های مختلفی داشته، تو چین، توی آرژانتین، توی یونان و جای دیگه، و چجوری هنرمندا ازش رد شدن. خیلی جالب. زیرا بی رد کردن. دقیقاً. سلام، من آرش صبحانی هستم. خوش اومدین به اولین قسمت از برنامه نیویورک هارمونی. این برنامه همینطور که از اسمش پیداست یه برنامه موسیقی، البته هنر موسیقی، نه چیزی. خیلی خوشحالم که همچین برنامه‌ای رو داری. آره، برنامه هم تقریبا میشه یه برنامه‌ای بود که
احساس میشه کم بودش نداریم مثلا شبیهش رو. امیدوارم که موفق باشی. مرسی ممنون. ولی خب باز برنامه‌های دیگه هم تولید کن، برنامه‌های استعدادیابی که درش استعداد هم داری و تخصص و سابقه حتما انجام بده. عجب داستانی بود. یکی از چیزایی هم که خیلی خوبه الان بلایند دیته. نمیخوای اجرا کنی مثلا یه دونه از این بلایند دیتا بذاری؟ واقعا نمیدونم که این همه تولید که میشه تو این چیزای بلایند دیت و اینا چقدرش واقعیه؟ آره اینش خیلی برام جالبه که ببینم که چقدرش واقعیه. خب البته تو در نظر بگیریم ما مثلا 80 میلیون نفر جمعیت داریم. 80,000 نفر دلشون بخواد که مثلا توی همچین برنامه شرکت بکنن و تو 800 نفر بیشتر احتیاج نداری، یعنی میفهمی که قشنگ راحت هست، علاقه من هست و خیلی هم به نظر من تو خودت اگه مثلا میرفتی توی یکی از این برنامه حاضر بودی. آره فکر کنم که برنامه همونجا تعطیل میشد. همونجا برنامه رو تعطیل می‌کردین تموم میشد. خب ولی به نظرم یه دونه اینجوری بساز، ایدهشو بده، یه دونه اینجوری تولید کن. ببین تولید محتوا دارم من همینجور رو آنتن. بس دیگه همین آلبومای جنجالی و این آهنگای جنجالی بسه اینقدر. آره فکر کنم بس باشه دیگه. تو آلبوم قبلیت واقعا چند تا ترک داشت؟ سوال خوبیه، الان یادم نیست، فکر کنم 7 یا 7 تا ترک داشت ولی 6 تاش حاشیه واسش درست کرده بود. اون یکم بی کلام بود، مشکلی نداشت. ولی یکی از اونایی که خیلی دیگه حاشیه داشت آفتاب پرست. یه خورده حقیقتش من این شاید نمیدونم چجوری میشه بازش کرد، فکر کنم ولی مهمه که باز بشه. این قضیه سلبریتی بودن قاطی شد با همه چی، با هنرمند بودن، با لیدر سیاسی بودن، با چیزای دیگه. و سلبریتی اصولا کسیه که خب به نیازی که مثلا جامعه داره دنبال اینه که تایید بگیره و تایید یه حال خوبی میده، یه چیز مثبتی میده به مردم هم یه لایکی میدن و یه فالووری بهش میدن. ولی هنرمند یا لیدر سیاسی لزوما نباید دنبال این قضیه باشه و باید حقیقت رو بگه. و این اشکالی که من دارم فکر میکنم و خیلی هنرمندای ما، من فکر کنم حالا من نمیخوام مقایسه بکنم ولی مثلا از هدایت بگیر، جمال زاده، آدمای برگردی به 300 400 سال قبل، هنرمندایی بودن که تو عصر خودشون محبوب نبودن اصلا و خیلیشون اصلا شاید ما هنوزم نشناسیم، ولی که سلبریتی نبودن، اون حقیقت رو میگفتن. و این وضعیتی که به وجود، تو معتقدی سلبریتی حقیقت رو نمیگه؟ لزومی نداره بگه، یعنی لزومی نداره بگه، یعنی اصلا اون داره یه کاری، اصلا وظیفه‌اش نیست. آره بعد تو وقت تو این فضای ما که داریم میبینیم که آقا مثلا چی بیوتی هم میشه سلبریتی که از یه آرتیست بیشتر فالوور داره، اینا که یه چیز اوکی، به قول معروف مشکلی با اون ندارم، همه دنیا همینه. ولی اینکه جای آدمایی که قراره که رهبری سیاسی بکنن یا هنرمندی که قرار واقعیت رو به جامعه بگه، به جای اینکه چیزی بگه که خوششون بیاد مردم، بیاد به خاطر اون لایک، به خاطر اون فالوور اون چیزی بگه که مردم دوست دارن بشنون، داره دروغ میگه، کار خودش انجام نمیده. و این آهنگ یه مقداری در مورد اونه و من فکر کنم به خیلی از سلبریتی‌ها برخورد. مارادونا رو ول کن استاد اسدی، تو عشق پازولینی، لنگ وازلینی، دعوا سر نفته، تو صف بنزینی، شیر پاکتی تو، ببر کاغذی تو، همه چیزت فیکه، بلنگ صورتی تو، هنوز تنم سر از فریب قبلیته، باور کنم میانه وعده بدی تو. بعد حمله هم کردن بهت؟ آره بیشتر چیز بود، بیشتر به قول معروف شخصی و رو در رو بود حمله ها. ولی خب خیلی چیز اشتباهیه به نظر من، چون تو یه اثر هنری رو خلق کردی، حالا حتی این اثر هنری اگر مخالف تمام کسای دیگه ای هم باشه که دور و برت هستن، اینو باید به چشم اثر هنری نگاش کنن، نه به عنوان بیانیه سیاسی یا نظری که بخواد مثلا عکس العمل نشون بده. یه کار هنری خلق کردی، تو اون کار هنریت چیزی که توی دلت بوده رو گفتی. حالا یه سری ممکنه دوست داشته باشن، یه سری هم دوست نداشته باشن دیگه، بیان خیر تو رو بگیرن، مثلا نظرت چی تو میخوان دقیقاً بخوان سانسور میشه دیگه. آره دیگه که چرا اینو خوندی، سانسورش باید بکنی، اینو نباید بگی، اونو نباید بگی. که البته من این نکته رو در رابطه با هنرمندا و سلبریتی‌ها فکر می‌کنم همونطوری که آدم‌ها متفاوتن، خب سلبریتی و هنرمندم آدم محسوب میشه و اونا هم همونقدر متفاوتن دیگه. هر کس یک سمت و سوی رو، یه چیزی رو دوست داره، یه سلیقه‌ای رو داره، یه کاری رو انجام میده و لازم نیست همه واقعیت رو بگن یا حرف دل مردم رو بزنن. یه سری ها ممکنه حرف دل اصلا مردم براشون اهمیت نداشته باشه. حالا الزاما اون هنرمندم هیچ وقت در دل مردم جایگاه مناسبی نخواهد داشت. ولی انتخاب خودشه. ما دیگه نمیتونیم غلط کردی تو باید بری تو دل مردم، تو باید تو وجود مردم متبلور بشی. نه خب باید برای چی؟ نمیخواد. این فرق میکنه. تفاوت‌ها رو ما اگه درک بکنیم و این فاصله ها رو بذاریم و آدم ها رو بر اساس
مسائل سطحی قضاوت نکنیم و عمیق‌تر به قضیه نگاه کنیم خیلی از مشکلات حل میشه که متاسفانه حالا خیلی فرق داره. من یه مثالی در این مورد میزنم و من فکر کنم خیلی مهمه که اینو بفهمم همه. حالا نمیخوام نسخه بشم ولی مثل قالی ایرانی میمونه، فرش ایرانی این همه گره داره، هر کدوم یه رنگن و میای عقب‌تر میمونی یه نقش خیلی هارمونی، رنگ‌های مختلف، نقش‌های مختلف ولی با هم دیگه یک جلوه زیبایی از یه فرهنگ متکثره. ولی اگه میخوای همه مثل من هر کی مثل من فکر نمیکنه حتما اشتباه داره فکر میکنه، اون موکته میشه که توی نمازخونه‌ها میندازن و هیچ زیبایی نداره به نظر من. همه یه دسته موکت خوشبو. ما توی صدا و سیما که بودیم همیشه توی فاصله بین برنامه‌ها بعد میرفتیم یه جایی میخوابیدیم و اون جا کجا بود؟ نمازخونه. رو همون موکت‌ها و واقعا خواب‌های شیرینی رو می‌دیدیم که جا نداره براتون تعریف کنم. از صحبت کردن و حال کردن با تو که ما سیر نمیشیم، ولی اون چیزی که اصلا سیری ناپذیر اجراهای توه و دست به گیتار بردنه. برای همین همه منتظریم. ما منتظریم و چی از این بهتر. مرسی. میشه دروغو اونقدر گفت که جای حقیقت از دهن بقیه شنو، میشه لاف زد و مدرک آکسفورد رو خرید، میشه پنهان کرد حساب بانکی رو، زد و بند با تاواریش و تانگو با یانکی رو، بعدش بغض کرد جلو دوربین و رأی مردم رو دزدید. میشه وقت عمل چغنده رو ماست شد، یه روز چپ شد و روز بعد راست شد، هنر واسه هنر سیاست رو نفهمید، چشا رو بست و هیچی رو ندید. ما پشت ابر نمیمونه، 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 نمیمونه. تو کشور فقیر پولدار شدن ساده است، جنسا همه جور و خریدارم آماده است، هر با غیرتی رو به قیمتش میشه خرید. اخبار گوش میدم واسه هوا شناسی، باد از کجاست باید با کی بلاسی، باید دیرتر رو افتاد تا زودتر از بقیه رسید. همه یا دکترن یا مهندس یا استاد، نسل سوخته از 40 تا 80، مجرم یکی مثل بقیه شما هاست، تنها جرمش این بود که گیر افتاد. ما پشت ابر نمیمونه، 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 نمیمونه.
دوستان به پایان برنامه امشب رسیدیم. امیدواریم برنامه مورد توجهتون قرار گرفته باشه. اگه برنامه رو به صورت آنلاین می‌خواید تماشا بفرمایید، یوتیوب MBC پرژیا به همراه تلگرام، فیسبوک، اینستاگرام و توییترشون برنامه رو به صورت دیجیتال می‌ذاریم، میتونید تماشا بفرمایید. کانال یوتیوب من با ویدیوهای متفرقه و آخرین ویدیوهای پرپکان که میتونید اونجا تماشا بفرمایید. و همینطور مهمون برنامه امشب و برنامه امشب اگه نظر یا پیشنهاد یا فحش و فضیحتی دارید که مسلماً ارزش حتما دارن، برای همین میتونید تشریف بیارید زیر پیج شادی جان، هر چی دلتون میخواد بهش بگید. قربون صدقه ها هم میتونید زیر پیج بنده حواله بدید. تا هفته بعد. شبتون بخیر.